من زنی امروز دیدم زنده اما مرده بود، ظاهرا شاداب بود و باطنا پژمرده بود. رنگ خوشبختی به رخ داشت، حس بدبختی به قلب، مثل گل در فصل سرما کاملا آزرده بود. شهر داد از این که چون گل او به باد پرپر شود، آن گلی که غنچه هایش شادی آینده بود. شهر داد از بت پرستی، از خدای کافرش، آن خدایی که همیشه مست می از باده بود. او که ما را در قماری باخت به شیطان دون، باخت که این گونه عمری بخت ما بازنده بود. گفت می خواهم بمیرم، زندگی کردن چه سود، مرگ بر این زندگی که خالقش بخشنده بود. گفت این را رفت اما مغز من که دود کرد، دود از آن آتشی که در دل سوزنده بود. دادمش بدرود گفتم دور مانی از گزند، در وجود بی خدایت نور حق آکنده بود.